سال 1950 انریکو فرمی، فیزیکدان بزرگ ایتالیایی، با چند تا از همکاراش مشغول صرف ناهار بودن و بینشون بحثی در گرفته بود در مورد احتمال وجود فرازمینی‌ها. فرمی میپرسه اگه اینقدر احتمال وجودشون بالاست، پس کجان؟ چرا هیچ نشونه‌ای ازشون نمی‌بینیم؟ اولش سوال ساده‌ای به نظر میومد، ولی بعداً تبدیل شد به یکی از بزرگترین چالش‌های دنیای علم. پارادوکس فرمی، یعنی محاسبات نجومی نشون میده فقط توی کهکشان خودمون باید کلی تمدن دیگه وجود داشته باشه، ولی هنوز هیچ شواهدی ازشون پیدا نکردیم. برای حل این پارادوکس ایده های خیلی جالبی مطرح شد که واقعاً دید ما نسبت به دنیایی که داریم توش زندگی میکنیم رو به شدت تغییر دادن. امروز میخوایم تمام این فرضیه ها رو زیر و رو کنیم، ببینیم چرا هنوز هیچ رد پایی از موجودات فضایی ندیدیم. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. پیشرو در تولید انواع سنسورهای دقیق و مطمئن، از مریخ نورد ناسا تا ابزارهای پیشرفته پزشکی و صنعتی. رد پای سنسورهای فیوتک همه جا دیده میشه. برای مشاهده محصولات و سفارش سنسور میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. تا 100 سال پیش فکر میکردیم تمام دنیای ما خلاصه شده توی یه توده عظیمی از ستاره‌ها و سیاره‌ها به نام کهکشان راه شیری. همون موقع هم یه بحثایی بود در مورد احتمال وجود فرازمینی‌ها. ولی وقتی فهمیدیم میلیاردها کهکشان دیگه هم هست، این بحثا خیلی بیشتر شد. دیگه به راحتی نمیشد قبول کرد که توی دنیایی که اینقدر وحشتناک بزرگه، ما تنها موجودات هوشمندش باشیم. دانشمندان نشستن حساب کردن که فقط توی کهکشان خودمون یه چیزی بین 15 تا 30 میلیارد ستاره شبیه خورشید وجود داره. خیلی هاشون سیاره هایی دارن که داخل منطقه قابل سکونت دور اون ستاره میچرخن. خیلی هاشون هم میلیون ها یا حتی میلیاردها سال از خورشید ما قدیمی ترن. پس بیراه نیست اگه فکر کنیم تمدن‌هایی روی این سیاره‌ها به وجود اومده باشن که چند میلیون یا شاید هم چند میلیارد سال از ما جلوترن. اینا حتی اگه موفق به شکست دادن محدودیت سرعت نور هم نشده باشن، بازم تا حالا باید یه ردی ازشون پیدا می‌کردیم، چون پهنای کهکشان ما حدود 100,000 سال نوریه. ولی متاسفانه هیچ رد پایی نیست. پارادوکس فرمی حرفش دقیقاً همینه. خود فرمی هم سعی کرد با انجام محاسباتی دلیل این موضوع رو پیدا کنه، ولی خب تخصص اصلیش فیزیک اتمی بود. توی ساخت اولین بمب هسته‌ای هم نقش خیلی مهمی داشت. از طرفی 4 سال بعد بر اثر سرطان از بین رفت و کلاً خیلی نتونست وارد جزئیات این ایده بشه. اما سال 1961 فرانک دریک، اخترفیزیکدان آمریکایی، فرمولی ارائه کرد برای تخمین زدن تعداد تمدن‌های فرازمینی که یه دید واضح‌تری به ما داد، معروف به معادله دریک. تعداد تمدن‌های داخل کهکشان خودمون که میتونن با ما ارتباط برقرار کنن میشه حاصل ضرب این 7 عامل: نرخ تشکیل ستاره‌های جدید توی کهکشانمون، اون تعدادی از این ستاره‌های جدید که سیاره دارن، سیاره‌هایی که توی منطقه قابل سکونت قرار گرفتن، احتمال تشکیل زندگی روی یه سیاره قابل سکونت، احتمال تبدیل شدن این زندگی به زندگی هوشمند، احتمال اینکه این زندگی هوشمند بتونه امواج رادیویی ارسال کنه و در نهایت مدت زمانی که این موجودات میتونن به انتشار امواج ادامه بدن. بیایید عدد گذاری کنیم ببینیم بر اساس این معادله دریک چند تا تمدن هوشمند ممکنه توی کهکشان خودمون وجود داشته باشه. خب طبق داده هایی که از تلسکوپ های مختلف به دست آوردیم، توی هر سال زمینی یه چیزی بین 1 تا 3 تا ستاره جدید داخل کهکشانمون متولد میشه. ما وسطش رو در نظر میگیریم، یعنی سالی 2 تا. تلسکوپ کپلر که کارش رصد سیاره‌های خارج از منظومه ما بود، نشون داد تقریباً 9/10 ستاره‌هایی که متولد میشن سیاره دارن و به طور میانگین از هر 10 تا سیاره 3 تاشون داخل منطقه قابل سکونت قرار میگیرن. تا اینجا اطلاعاتمون بر اساس رصدهای نجومی بود. مشکل اینجاست که 4 تا متغیر بعدی کاملاً روی احتمالات سوارن. احتمال تشکیل زندگی روی هر کدوم از این سیاره‌های قابل سکونت میتونه از 0 باشه تا 1. 1 یعنی قطعاً وجود داره. افراد خوشبین میگن شانس تشکیل زندگی روی هر سیاره قابل سکونت خیلی بالاست. ولی خب افراد بدبین میگن فقط 1,000 یا 1 میلیونم این سیاره‌ها موفق به ایجاد زندگی میشن. دیدگاه محتاطانه عدد 1/10 رو در نظر میگیره.
باز با همین احتیاط میشه گفت 1/10 اینا موفق میشن زندگی ساده رو تکامل بدن به موجودات هوشمند و دوباره 1/10 این موجودات هوشمند هم توانایی ارسال امواج الکترومغناطیسی یا هر نوع سیگنال دیگه ای رو پیدا میکنن. حالا بزرگترین تفاوت رو متغیر آخر ایجاد میکنه. اگه فرض کنیم تمدن‌های هوشمند به طور متوسط 10,000 سال دوام بیارن و به انتشار پرتوها ادامه بدن، به این نتیجه میرسیم که حدود 5 تا تمدن دیگه باید توی کهکشانمون وجود داشته باشه. در حالی که اگه دوام هر تمدن هوشمند رو مثلا 1,000,000 سال در نظر بگیریم، تعدادشون 100 برابر میشه. پس همونطور که میبینید توی معادله دریک احتمالات زیادی دخیلن و بنابراین هر کسی با هر دیدگاهی یه نتیجه متفاوتی ازش میگیره. بدبین ها میگن تعداد تمدن‌های هوشمند توی هر کهکشان از عدد 1 هم کمتره. خوشبین ها معتقدن تعدادشون ممکنه حتی به 1,000,000 هم برسه. هیچکی نمیدونه حق با کیه. به هر حال اگه بخوایم حد وسط رو در نظر بگیریم، نه خیلی خوشبین باشیم نه خیلی بدبین، سوال مهمی که پیش میاد اینه که چرا هنوز هیچ اثری از تمدن‌های دیگه پیدا نکردیم؟ بیاید ایده های جالبی که برای پاسخ دادن به این سوال مطرح شدن رو دونه دونه بررسی کنیم. ایده اول معروف به فیلتر بزرگ. مراحل اصلی تکامل زندگی رو میتونیم به این شکل در نظر بگیریم. یه سیاره قابل سکونت تشکیل میشه، اولین تک سلولیا به وجود میان، اینا تبدیل میشن به موجودات چند سلولی، پیچیده‌تر میشن و موجودات هوشمند رو به وجود میارن، فناوریاشون پیشرفته میشه و در نهایت شروع میکنن به استعمار کهکشان، اشغال سیارات دیگه. فرضیه فیلتر بزرگ میگه یه جایی از این مسیر اتفاقی میفته که اجازه نمیده موجودات زنده از یه حد مشخصی جلوتر برن. اصطلاحاً فیلترشون میکنه. به خاطر همین تمدن‌های پیشرفته به ندرت ظاهر میشن یا اگر هم بشن مدت زیادی دوام نمیارن. مثلا در مورد تمدن خود ما 2 تا حالت بیشتر وجود نداره. یکیش اینه که ما قبلاً از فیلتر بزرگ خودمون عبور کردیم. اگه اینطور باشه پس احتمالاً تبدیل تک سلولی ها به موجودات چند سلولی یه فرآیند استثنایی و کمیابه که خیلی از سیاره ها نمیتونن ازش عبور کنن. فراموش نکنیم که این مرحله برای زمین خودمون 3 میلیارد سال طول کشید. 3 میلیارد سال فقط تک سلولی ها اینجا بودن. شاید هم تبدیل چند سلولی ها به گونه های هوشمند یه اتفاق خیلی نادر باشه. یا شاید هم گونه‌های هوشمند رواج زیادی داشته باشن ولی تبدیلشون به تمدن‌های پیشرفته به راحتی اتفاق نیفته. مثلا دلفین‌های امروزی با وجود این مغز و رفتار اجتماعی پیچیده‌ای که دارن بعد از 20 میلیون سال حتی نتونستن یه تلسکوپ بسازن. چه برسه به اینکه مثلا بخوان امواج رادیویی منتشر کنن تا تمدن‌های دیگه از وجودشون باخبر بشن. به هر حال اگه بتونیم چند جای دیگه مثل مریخ یا قمر یوروپا زندگی ساده تک سلولی رو پیدا کنیم، این احتمال که ما خیلی خوششانس بودیم و از فیلتر بزرگمون عبور کردیم تقویت میشه. حالت دومش ترسناکتره. میگه ما هنوز به فیلتر بزرگ نرسیدیم. پس دلیل اینکه هیچ نشونه‌ای از فرازمینی ها نمیبینیم اینه که همشون قبل از استعمار کهکشان نابود شدن، قبل از اینکه شروع کنن به ارتباط برقرار کردن با بقیه سیارات. این موضوع دقیقاً توی فرضیه دوم بررسی شده، خودویرانگری تمدن‌ها. طبق این فرضیه هر تمدنی قبل از اینکه شروع کنه به استعمار کهکشان خطرات جدیدی برای خودش ایجاد میکنه که همینا باعث نابودیش میشن. یعنی این اتفاق توی ذاتشونه. شاید تمدن‌های زیادی توی کهکشان ما وجود داشتن ولی همشون قبل از اینکه بتونن ارتباطات بین ستاره‌ای داشته باشن و ما رد پاهاشون رو ببینیم خودشون رو از بین بردن. یکی از دلایلش میتونه جنگ هسته‌ای باشه. با پیشرفت سلاح‌های اتمی ممکنه یه تمدن به نقطه‌ای برسه که یه جنگ جهانی بزرگ در عرض چند روز به طور کامل محوش کنه. دلیل دومش ممکنه تغییرات اقلیمی و مشکلات محیط زیستشون باشه، مثلا گرم شدن و آلودگی سیاره‌شون. یه دلیل دیگه‌ش هم تموم شدن منابع طبیعیه. شاید این یه الگوی عمومیه برای تمدن‌های پیشرفته که اونقدر منابعشون رو مصرف میکنن تا تموم میشه و در نهایت خودشون هم از بین میرن. سلاح‌های بیولوژیکی هم میتونه دلیل بعدی باشه. ویروس‌هایی که داخل آزمایشگاه‌ها مهندسی میشن برای از بین بردن یک گروه خاص اما در نهایت از کنترل خارج میشن و کل اون تمدن رو پاک میکنن.
یا خیلی دلایل دیگه مثل فروپاشی اجتماعی، جنگ‌های داخلی یا حتی هوش مصنوعی. می‌بینید که تمام این خطرها همین الان بیخ گوش تمدن خودمون هم هست. برای هر تمدنی 2 وضعیت مختلف پیش میاد. یا بر اثر این اتفاقها نابود میشه یا اینکه یه جوری به این تمایل خودویرانگری غلبه میکنه و به نقطه‌ای از تکامل میرسه که تا میلیون‌ها سال دوام میاره. مثلا ممکنه با اختراع روشایی مثل چیپ‌های مغزی بتونن خشم موجودات رو کاهش بدن و هوششون رو بالا ببرن تا کارهایی مثل جنگ و آلوده کردن محیط کمتر انجام بشه و شانس بقاشون افزایش پیدا کنه. فرضیه سوم معروف به زمین کمیاب. حرفش اینه که حتی زندگی ساده تک سلولی هم هیچ جای دیگه غیر از زمین وجود نداره یا اگرم باشه به شدت کمیابه، چون شرایطی که برای تشکیل زندگی نیازه خیلی گسترده و پیچیده است. تمام این شرایط با همدیگه به راحتی روی یه سیاره فراهم نمیشن. مثلا این سیاره نیاز به یه نگهبان غول‌پیکر داره مثل مشتری خودمون تا شهاب سنگ‌هایی که از فضای بیرونی وارد میشن رو اسیر کنه. یا یه قمر بزرگ که سرعت چرخشش رو پایین نگه داره و نقش تنظیم کننده آب و هوا رو داشته باشه. یه هسته آهنی مذاب میخواد که با حرکاتش میدان مغناطیسی ایجاد کنه تا جلوی ذرات پر انرژی نابود کننده زندگی رو بگیره. حتی درصد خشکی‌های روی زمین هم نقش مهمی داشته توی انسان شدن ما. باعث شده این اندام‌های فعلی رو داشته باشیم یا بتونیم روی این خشکی‌ها آتیش روشن کنیم و انرژی بیشتری از غذاها بیرون بکشیم و ابزارهای فلزی بسازیم. ایده دیگه هم هست به نام گلوگاه اکسیژن که میگه برای پیدایش تمدن‌های پیشرفته باید سطح اکسیژن اتمسفر اون سیاره بالای 18% باشه تا بتونن کارهایی که نیاز داره به سوزوندن مواد و ذوب فلزات و تولید انرژی رو انجام بدن. الان مقدار اکسیژن زمین خودمون حدود 21%، ولی یه زمانایی بوده که مقدارش افت کرده و به 10-15% رسیده. همچین وضعیتی اجازه پیشرفت موجودات هوشمند رو نمیده. پس وقتی از طریق تجزیه و تحلیل نور یه سیاره مقدار اکسیژنش رو اندازه‌گیری می‌کنیم، میتونیم حدس بزنیم که چقدر احتمال داره موجودات زنده روی این سیاره باشن و چقدر این موجودات شانس تبدیل شدن به یه تمدن پیشرفته رو دارن. تک تک این عوامل اولیه هر سیاره اگه تغییر کنن، نتیجه نهایی کلاً یه چیز دیگه میشه. پس شاید همین حساس بودن شدید باعث شده تمدن‌های فرازمینی نایاب باشن. فرضیه چهارم همون بحث همیشگیه. فاصله‌های عظیم کیهانی. حرفش اینه که تمدن‌های فرازمینی اگه وجود داشته باشن، احتمالاً خیلی خیلی از ما دورن. تا چند هزار سال نوری. این فاصله های زیاد اجازه نمیده بتونیم ارتباط 2 طرفه داشته باشیم، چون حتی ارسال و دریافت یه پیام ساده رادیویی با سرعت نور هم هزاران سال طول میکشه تا بره و برگرده. توی این مدت طولانی ممکنه ما یا اونا یا شاید هم هر دومون منقرض بشیم و از بین بریم. برای حل این مشکل روش‌های مختلفی پیشنهاد شده. مثلا استفاده از ماشین وارپ که از نظر تئوری با ایجاد تغییراتی توی بافت فضا زمان میتونه سرعتی بالاتر از نور داشته باشه. اما سال 1960 ایده جالبی توسط فیزیکدانی به نام رونالد بریسول مطرح شد که یه مقدار به واقعیت نزدیکتر بود. بریسول میگفت تمدن‌های پیشرفته میتونن کاوشگرهای خودمختاری بسازن که یه هوش مصنوعی پیچیده کنترلشون میکنه. معروفن به کاوشگر بریسول. اینا فرستاده میشن به ستاره‌های همسایه و دنبال نشونه‌هایی از موجودات زنده میگردن. اگه گونه هوشمند و پیشرفته‌ای پیدا کنن، خودشون با اون هوش خوبی که دارن از طریق امواج رادیویی یا روش‌های دیگه باهاشون ارتباط برقرار میکنن. بعدش هم اطلاعاتی که به دست میارن رو تجزیه و تحلیل میکنن و نتیجه نهایی رو میفرستن برای سازنده. درسته که فرستادن این کاوشگر و دریافت اطلاعاتش هزاران سال طول میکشه، ولی بازم خیلی بهینه‌تر از اینه که دائما پیام‌هایی بین این دوتا تمدن در حال رفت و آمد باشه و زمان زیادی هدر بره. یه خوبی دیگه‌ش اینه که هدفمنده. فقط کاوشگرایی که 100% تونستن یه تمدن هوشمند پیدا کنن اطلاعاتشون رو میفرستن. کاری با موجودات غیر هوشمند که ممکنه تعدادشون هم زیاد باشه ندارن. البته ساخت همچین چیزی چالش‌های زیادی هم داره. مثلا یکیش اینه که هر کاوشگر یه منبع انرژی پایدار میخواد تا بتونه هزاران سال دوام بیاره.
الان طرفدارای ایده‌های علمی تخیلی معتقدن اگه تمدن‌های بیگانه واقعاً وجود داشته باشن، احتمالش هست که یک کاوشگر بریسول داخل منظومه خورشیدی ما باشه. ممکنه با پنهان شدن توی مکان‌های مناسبی مثل نقاط لاگرانژی یا حتی روی ماه تمدن ما رو زیر نظر گرفته باشه. شاید حتی پیام‌هایی هم برای ما ارسال کرده. البته باید دید آیا همچین کاوشگری ما رو با این رفتارهایی که داریم واقعاً به عنوان یه تمدن هوشمند شناسایی میکنه که بخواد با همون ارتباط برقرار کنه. شاید تعریفی که ما از هوشمندی خودمون داریم خیلی متفاوت باشه با چیزی که اونا دنبالشن. به یه شکل جالب دیگه هم میشه به این قضیه نگاه کرد. شاید ما خودمون اولین تمدن هوشمند این کهکشانیم که به این حد از تکنولوژی رسیده. بقیه هنوز عقبن، برای همین هیچ رد پایی ازشون نمیبینیم. فرضیه پنجم میگه از سیاره‌ای که موجودات پیشرفته داره فقط برای یه مدت کوتاهی امواج تصادفی منتشر میشه، چون خیلی زود روش‌های بهینه‌تری برای انتقال اطلاعات پیدا میکنن. مثلا خود ما از حدود 100 سال پیش شروع کردیم به انتشار امواج مربوط به ایستگاه‌های رادیویی که بازتابشون از سطح زمین و انتشارشون توی فضا باعث شده الان تقریباً به فاصله 100 سال نوری از زمین رسیده باشن. توی یه همچین فاصله‌ای 7-8000 تا ستاره اطراف ماست. یعنی اگه موجودات هوشمندی اونجاها باشن، شاید بتونن برنامه‌های رادیویی 100 سال پیش ما رو بشنون. ولی خب مسئله اینه که با پیشرفت هر تمدنی استفاده از امواج الکترومغناطیسی ممکنه جای خودش رو بده به روش‌های بهتر. مثلا ممکنه از نوترینوها استفاده کنن یا حتی راهی برای ارسال فوری پیام با کمک درهم‌تنیدگی کوانتومی پیدا کرده باشن. خود ما الان دائما داریم میریم به سمت فیبرهای نوری. همین پیشرفت‌ها باعث میشه اون مدت زمانی که پرتوهای رادیویی به شکل غیر عمدی از یه سیاره منتشر میشن خیلی محدود باشه. مثلا یه چیزی حدود 2-3 قرن. خب این خیلی زمان کمیه برای اینکه این پرتوها فرصت کنن به نقاط دورتر برسن و توسط تمدن‌های بیگانه شناسایی بشن. شاید به خاطر همینه که از وجود همدیگه بیخبریم. البته اون 100 سال نوری که گفتم خیلی خوشبینانه بود. بنیاد جستجو برای هوش فرازمینی معروف به ستی در زمینه جستجو برای موجودات فرازمینی خیلی فعاله. این رادیو تلسکوپ‌های آتا رو توی کالیفرنیا در اختیار داره و دائما داره به امواجی که از فضا میرسن گوش میده. نظرشون اینه که حتی با استفاده از یه آنتن غول‌پیکر 300 متری، امواج رادیو و تلویزیون که از سطح زمین بازتاب میشن نهایتاً تا فاصله 0.3 سال نوری قابل تشخیصن. یعنی حتی به نزدیکترین ستاره هم نمیرسن. به دلایل مختلف دچار پراکندگی میشن. اما اگه همین پرتوها رو به شکل هدفمند از زمین بتابونیم به یه سمت مشخص، چون متمرکزتر و قوی‌ترن، میتونن تا فاصله صدها یا حتی هزاران سال نوری از زمین قابل تشخیص باشن. پس احتمال اینکه ما بتونیم امواج تصادفی منتشر شده از فرازمینی ها رو دریافت کنیم واقعا کمه. ولی اگه عمدن پرتوهای متمرکزی رو به سمت ما بفرستن، شانس خیلی بیشتری داریم. یعنی باید خودشون بخوان. اینجا دقیقاً فرضیه ششم پیش میاد. ممکنه فرازمینی‌ها خیلی متفاوت باشن با تصوراتی که ما از موجودات زنده داریم. تمام این ویژگی‌ها و رفتارهای ما آدم‌ها به خاطر این بوده که داخل محیطی مثل زمین تکامل پیدا کردیم. شاید اونا تکاملشون طوری بوده که هیچ علاقه‌ای به برقراری ارتباط با تمدن‌های دیگه ندارن. یا شاید هم سرعت تفکر و درک مطلبشون خیلی آهسته‌تر یا خیلی سریع‌تر از ما باشه. اینجوری اگه پیامی هم برای ما ارسال کنن ممکنه اشتباهی فکر کنیم یه نویز بی‌معنی و تصادفیه. حتی یه ایده خیلی جالب و عجیب هست که میگه شاید این تمدن‌های فرازمینی اونقدر پیشرفته و متفاوتن که ما رد پاهاشون رو به عنوان یه بخشی از طبیعت میبینیم. مثلا برای یه مورچه بزرگراهی که ما ساختیم شبیه بقیه پدیده‌های طبیعیه، نمیتونه درک مناسبی ازش داشته باشه، در حالی که خودمون میدونیم یه سازه مهندسیه که با کلی تلاش و هزینه درستش کردیم. شاید ما هم مورچه‌هایی هستیم که نمیتونیم سازه‌های پیچیده فرازمینی‌ها رو ببینیم و درک کنیم، بعد فکر می‌کنیم وجود ندارن.
این موضوع دو طرف است. یعنی ممکنه پیام‌هایی که ما میفرستیم هم برای فرازمینی‌ها بی‌معنی باشه. یکی از معروف‌تریناش پیام آرسیبو بود که سال 1974 توسط رادیو تلسکوپ غول‌پیکر آرسیبو به قطر 305 متر ارسال شد به سمت خوشه M13. یه خوشه کروی تشکیل شده از حدود 100,000 ستاره که داخل صورت فلکی هرکول قرار گرفته و 25,000 سال نوری از ما فاصله داره. این پیام به شکل امواج الکترومغناطیسی فرستاده شد. 1679 بیت اطلاعات داخل خودش داشت به شکل باینری یا دودویی. اینجا اعداد 1 تا 10 بود. این قسمت ساختار اتمی و مولکولی DNA انسان رو نشون میداد. اینجا قد متوسط انسان رو داشتیم، حدود 175 سانتی متر، به اضافه شکل ظاهری انسان و جمعیت زمین که اون موقع یعنی 1974 تقریباً 4 میلیارد نفر بوده. قسمت زرد رنگ خورشید ماست با سیاره‌های اطرافش. اینم خود تلسکوپ آرسیبو هست که این پیام باهاش فرستاده شده و اندازه‌های آنتن تلسکوپ هم زیرشه. حالا غیر از اینکه ارسال این پیام چه سود و زیانی ممکنه برای ما داشته باشه، مسئله جالبتر اینه که بعد از 25,000 سال که این پیام به اون نقطه میرسه، خوشه ستاره M13 دیگه اصلا اونجا نیست که بخواد پیام ما رو دریافت کنه. چون اینم داخل کهکشان راه شیری قرار گرفته و داره با سرعت صدها کیلومتر بر ثانیه دور مرکز کهکشان میچرخه. پس اگرم کسی پیام ما رو دریافت کنه، اهالی این خوشه نیستن. فرضیه هفتم اسمش هست جنگل تاریک. میگه کهکشان شبیه یه جنگل تاریکه و هر تمدنی هم یه شکارچیه که از ترس نابود شدن توسط بقیه خودشون نشون نمیده. هر کدومشون اون یکی رو به چشم یه تهدید میبینه و چون نمیتونن از نیت واقعی همدیگه باخبر بشن، حمله پیشگیرانه بهترین گزینه است. برای همین طبق این فرضیه همه تمدن‌هایی که توانایی ارسال پیام رو دارن عمدن این کار رو انجام نمیدن. چیزی نمیفرستن، فقط گوش میدن. حتما قبول دارید که روی همین زمین خودمون وقتی تمدن‌های متفاوت به هم برخورد کردن اتفاقای خوبی نیفتاده. معمولاً یکیشون این وسط از بین رفته، یه وقتایی حتی هر دوشون نابود شدن. خب از کجا میتونیم مطمئن باشیم که ملاقات ما با فرازمینی‌ها هم نتیجه فاجعه باری نداشته باشه؟ شاید خیلیاشون از این خطر اطلاع دارن و خودشونو عمدن از بقیه پنهان میکنن. در نتیجه ما فکر میکنیم توی جهانی به این بزرگی تنهاییم. همین طرز فکر باعث شده بعضیا مثل استیون هاکینگ بگن این پیام هایی که ما میفرستیم کار احمقانه ایه. مثلا همون پیام آرسیبو یا اون دیسک های طلایی که روی وویجرها نصب کردیم و اطلاعات خودمون رو توش نوشتیم، شبیه به این بوده که توی یه جنگل تاریک پر از شکارچی های خطرناک راه بریم و داد بزنیم تا همه بدونن که ما اونجاییم. اگه واقعاً کهکشان یه همچین محیطی باشه، شاید در آینده نتیجه این بی‌احتیاطی‌ها یقمونو بگیره. برای همین الان دیگه مؤسساتی مثل همین بنیاد ستی به این نتیجه رسیدن که ارسال هر نوع پیامی به فضا یا پاسخ دادن به سیگنال‌هایی که ممکنه در آینده دریافت کنیم، باید با مشورت‌های بین‌المللی انجام بشه. سال 2008 لیو تسیشین، نویسنده چینی، یه رمان علمی تخیلی منتشر کرد به نام جنگل تاریک که جنبه‌های مختلف این فرضیه رو به شکل داستان بیان کرده. بعد از این بود که این ایده خیلی سر زبون‌ها افتاد. این در واقع کتاب دوم از یه سگانه معروف به نام مسئله سه جسم که تا حالا کلی جایزه برنده شده. اگه به داستان‌های علمی تخیلی علاقه دارید میتونه براتون جالب باشه. فرضیه هشتم معروف به فرضیه باغ وحش. حرفش اینه که ما داخل یه باغ وحش کیهانی یا یه جور منطقه حفاظت شده قرار داریم و تمدن‌های پیشرفته عمدن از برقراری ارتباط با ما خودداری میکنن. هدفشون اینه که روند طبیعی تکامل ما رو ببینن. شبیه خود ما که حیوانات رو داخل باغ وحش نگاه میکنیم بدون اینکه دخالتی توی رفتار طبیعیشون داشته باشیم. شاید در آینده که از نظر علمی و اخلاقی به پیشرفت‌های بیشتری برسیم، بالاخره یه روز با ما تماس بگیرن. البته یه حالت بیرحمانه هم میتونه داشته باشه. فرض کنید این موجودات به دلایل مختلفی مثل کنترل منابع کمیاب ما یا استفاده از ما به عنوان موش‌های آزمایشگاهی توی مسیر حرکت ما دخالت‌های عمدی ایجاد میکنن تا به همون سمتی بریم که اونا دوست دارن. و بهترین راه برای اینکه ما در برابرشون مقاومت نکنیم اینه که نذارن از وجودشون باخبر بشیم. افرادی که به این موضوع باور دارن معتقدن موجودات بیگانه همین الان کنار ما حاضرن ولی ناشناخته
ناشناخته باقی موندن. برای توجیهش هم از یوفوها و پدیده‌های عجیب و غریب صحبت میکنن. فرضیه نهم هم تقریبا شبیه همین باغ وحشه، فرضیه شبیه سازی. این ایده سال 2003 توسط فیلسوف سوئدی نیک باستروم معرفی شد که تفکرات خیلی جالبی داره. میگه دنیای ما در واقع یه شبیه سازیه که توسط یه هوش برتر طراحی شده، هوشی که خودش ممکنه یه تمدن خیلی خیلی پیشرفته باشه. پاسخ این ایده به پارادوکس فرمی اینه که چند تا حالت مختلف داریم. یکیش اینه که هیچ تمدن بیگانه‌ای داخل این شبیه سازی طراحی نشده، فقط مخصوص ماست. برای همین خودمون رو کاملا تنها می‌بینیم. یه حالت دیگه هم اینه که تمدن‌های بیگانه هم داخلش وجود دارن، ولی این دنیا طوری طراحی شده که نه ما بتونیم به اونا دسترسی داشته باشیم، نه اونا به ما. مثلا توی ابعاد جداگانه‌ای قرار گرفته باشیم. باستروم میگه تمدن پیشرفته‌ای که قدرت ساخت این جهان مجازی رو داره، اونقدر کارش رو خوب انجام میده که ما هیچ وقت نمیفهمیم که داریم توی یه جهان مصنوعی زندگی میکنیم و اینکه احتمالاً تعداد زیادی از این جهان‌ها رو میسازه، نه فقط یکی. از همه بدتر اینکه اگه تعداد این شبیه سازی‌ها خیلی زیاد باشه، اون وقت از نظر احتمالات شانس اینکه ما هم داخل یکی از این شبیه سازی‌ها باشیم بیشتر از اینه که توی دنیای واقعی زندگی بکنیم. هیچ راهی هم برای آزمایش و اثبات این موضوع نداریم. این فرضیه شبیه سازی رو یه جور دیگه هم مطرح کردن برای پاسخ دادن به پارادوکس فرمی، به این صورت که تمدن‌های پیشرفته ممکنه ترجیح بدن زمانشون رو داخل دنیاهای مجازی که خودشون میسازن بگذرونن، نه اینکه دنبال استعمار سیارات دیگه باشن. جهانهای مصنوعی عظیمی به شکل دلخواه میسازن و ذهنشون رو اونجا بارگذاری میکنن. باستروم معتقده که هر تمدن پیشرفته‌ای قبل از اینکه از نظر سفرهای فضایی به دستاوردهای بزرگی برسه، توی صنعت سرگرمی‌های مجازی خیلی جلو میره. جذابیت این دنیاهای مصنوعی اونقدر بالاست و محدودیتاشون اونقدر کمه که همونجا غرق میشن و دیگه تمایلی به دنیای واقعی با این محدودیت‌های سختش و هزینه‌های زیادش ندارن. سکوت کیهانی ممکنه به خاطر همین باشه. به رفتارهای چند سال اخیر خودمونم وقتی نگاه میکنیم میبینیم خیلی حرف بیراهی نیست. پارادوکس فرمی از اون موضوعاتیه که اختلاف نظر در موردش خیلی زیاده. هر کی یه نظری داره. من شخصا فکر میکنم مشکل اصلی مربوط میشه به این فاصله های وحشتناک. باور کنید هر چقدرم که در موردش صحبت کنیم بازم ذهن ما نمیتونه درک درستی از ابعاد فضا داشته باشه. اما بذارید یه تلاش دیگه هم بکنیم. سرعت نور به حدی بالاست که توی یه ثانیه میتونه تقریباً 7 دور زمین بچرخه. ولی همین نور با این سرعت باور نکردنیش برای رسیدن به نزدیکترین ستاره باید بیشتر از 4 سال تو راه باشه. 4 سال پیش خودتون رو در نظر بگیرید. فکر کنید یه نوری از اون زمان شروع به حرکت کرده و با این سرعتی که تو یه ثانیه 7 دور زمین میچرخه 4 سال مستقیم جلو رفته و تازه رسیده به نزدیکترین ستاره. دیگه خودتون در نظر بگیرید کل کهکشان چه اندازه دیوانه‌واری داره. به نظرم یکی از دلایل مهم این سکوت کیهانی و بیخبری ما از دیگران همین فاصله های عظیمه. چون طبق اطلاعاتی که تلسکوپ فضایی کپلر به ما داد، فقط توی کهکشان خودمون یه چیزی بین چند صد میلیون تا چند میلیارد سیاره قابل سکونت داریم. ولی به احتمال زیاد غیر از فاصله ها عوامل دیگه هم دخیلن، چون به هر حال قطر کهکشان ما 100,000 سال نوریه و بعد از گذشت میلیون ها سال بالاخره اگه تمدن های پیشرفته‌ای وجود داشته باشن میتونن به قسمت های مختلفش برسن. پس احتمالاً مجموعه‌ای از عوامل توی پارادوکس فرمی نقش دارن، نه فقط یکی. شما هم لطفاً توی کامنت ها بنویسید از بین فرضیه هایی که برای توضیح پارادوکس فرمی ارائه شدن فکر میکنید کدومشون درست تره و چرا.